یه خاطره از یک از دوستان شیخ زیایی رحمت الله علیه. انسان وقتی مبارک میشه با خدا میشه چه میشه؟ میگه که زمانی که شیخ زندان بوده در تهران، میگه یک شب منو بردن سوار ماشین کردن تو اوین، یکی از دوستانش نقل میکرد، میگه منو بردن، وقتی که متوجه شدم که وارد سالن بزرگی کردن، زندانی ها رو اونجا جمع کرده بودن، تو وقت شب به من گفتن که برای اینها سخنرانی دینی بکنید. برای اینا سخنرانی بکنید. و راننده شیخ تعریف میکرد که 4 سال 5 سال رانندش بوده، میگم وقتی از بندر میرفتیم تا هود تا عوض هود خیلی کم با من صحبت میکرد تو مسیر راه و همیشه لبهاش زمزمه میکرد، لباش حرکت میکرد. میگفت از بندر تا عوض 5 جز 6 جز 4 جز قرآن شما رو مرور میکرده. تو خیابان وقتی میرفته بعضی موقع فکر میکرده سلام به شیخ میکرده، فکر میکرده درست متوجه نمیشه یا جواب سلام بد میده، همینجور حرکت و انگشتاش رو حرکت میکرد. خدا رحمتش بکنه. و اون چیزی که شایستش خدا به برکت این جمع‌هایی که تلاش اون بود و اخلاص اون بود که وگرنه ما تو مساجد جنوب اصلا چیزی به اسم ختم تراویح در رمضان اصلا رسم نبود. اولین کسی که نماز تراویح و ختم قرآن در 3 استان جنوبی برای اولین بار احیا کرد شیخ زیایی رحمت الله علیه بود، با 2 نفر. با 2 نفر. الان برو و اولین حافظ منطقه هم خودش بود. الان 500 تا 600 تا حافظ دختر و پسر داریم. میگم همینجور که میرفت اون کوچه این انگشتاش حرکت میکرده، قرآنشو مراجعه میکرده، همیشه با ذکر خدا، همیشه با یاد خدا. یه جمع مومنی برای خودتون. اگر شیطان جوانی رو گول زده، شراب خورده، دوستان نابابی داشته، اونو وادار کردن تو جمع قرار گرفته، از روی دوستانش خارج نشده، این رمضان تصمیم میگیره که نه به اونها بگه، با قدرت به اونها نه بگه. حتی اگر بگن دوستی من به هم میخوره، اون به هم بخوره. من دیگه راهمو پیدا کردم. و رو دوستانش تلاش بکنه. یکی از دوستان در دبی به من میگفت که خیلی دوستان منو به خلافهای متعدد و بی نهایت خلافهای زشتی کشاندن. دوستان نواب، پدرم فرستاده بود که من برم اونجا کار بکنم، رزق روزی بیارم، ولی اونجا در دام دوستان نواب افتادم. تا اینکه بعد از چند سال خدا برای من توسط یک نواری که یکی از علما صحبت کرده بود هدایت نوشت و منقلب شدم. به خودم میگفتم دوباره من میتونم خوب بشم و خوب شدم و تلاش کردم. تلاشش چی بود؟ که انتقام از اونا بگیرم، بکشمشون که منو منحرف کردن؟ نه، میگه تلاش میکردم که اونها منو گمراه کرده بودن، دوباره خدا منو هدایت کرد. تلاش میکردم که یکی هر مدتی یکی از اونها رو برم طرفش، CD براش تکثیر بکنم، بدم، نوار بدم، شاید هم پرد بکنه، ولی دلم دیگه طاقت نمیداد که اونها رو رها بکنم. اونها همه منو گمراه کردن. من دیگه بعد از اینکه هدایت شدم تلاش میکردم که اون دوستانم رو نجات بدم. با هم پیک میزدیم، با هم کار خلاف میکردیم. حالا خدا منو هدایت کرده، حالا باید تلاش بکنم که اونها رو بر بگردونم به آغوش خداوند. و آیه های آخر سوره یوسف، اعتراف برادران یوسف رو شنیدید. برادران یوسف اعتراف کردن وقتی که سخاوت یوسف را دیدن که چطوری اونها رو شناخت و بعد سوال برادرش کرد. اون برادری که نجاتش داد، کمکش میکرد، میگفت نه نندازیدش تو چاه بنیامین. و جریان مفصلش خودتون میدونید. بعد که خودشو معرفی کرد، برادرانش گفتن شما یوسف هستید؟ گفت بله من یوسف هستم و اینم برادرم بنیامین هست. برادر و خواهرها، ای که دستت میرسد کاری بکن برای خودت و برای برادرت و برای خواهرت و برای دوستت و برای رفیقت. هر دوستی از دوستش حرف شنوی داره.
تو کمکش کن. شاید منو نپذیره، من متهم به عنوان یک ملا، شاید تو جمعشون منو راه ندن، ولی تو برو تو جمعشون که تو جمعشون هستی، اونا رو بکش. اینجا نیامدن، بیان تو باشگاه، اونجا کمی راحت تره. خداوند به همه شما جزای خیر عنایت بفرمایند و در همه امورات زندگیتون خاتمه به خیر بشید و هدایت کامل نصیب بفرمایند و علم نافع و مفید. و خداوند ما و شما را بندگان مخلص و خالص خودش قرار بده و مخلص و خالص برای بندگان مخلص خودش هم قرار بده که بتونیم خدمت بندگان خدا بکنیم.